یمحق الله الربا، خدا ربا رو کم نور میکنه، کم فروغ، یعنی برکت از مال ربا گرفته میشه. ممکنه نزول خورم وضعش خوب باشه اما برکت تو زندگیش نیست، آخر عمرش گرفتار میشه، اولادش اولاد صالح نخواهد شد با مال ربا. یمحق الله الربا، خدا ربا رو محق به معنای کم فروغ شدن، مال ربا کم فروغ میشه. اما و یربی صدقات، اینایی که صدقه میدن، انفاق میکنن، قرض میدن، مالشون افزایش پیدا میکنه. والله لا یحب کل کفار اثیم، خدا آدمای ناسپاس و گناهکار رو دوست نداره. بعد میفرماید ان الذین آمنوا، اگر کسی ایمان بیاره و عمل الصالحات، عمل خالص انجام بده و اقام الصلاة، نمازشو به پا کنه و آتوا الزکات، 4 تا کار، ایمان به عنوان اعتقاد، عمل صالح کلک تو کارش نباشه، نمازو برپا کنه، زکات مالش هم بده، لهم اجرهم عند ربهم، خدا بهشون اجر میده، ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، نترسن، خدا هم کمکشون میکنه، مالشون هم افزایش پیدا میکنه، برکت میده.